خب بسم الله الرحمن الرحیم. امروز کاری را که ما و شما انجام میدیم بخیر بالای فایل منیجمنت سیستم کار میکنیم. فایل منیجمنت سیستم مدیریت فایل ها را میگن و ایره به خاطر شما باید یاد بگیرین. در یک اداره کار میکنین باید بالای فایل هایی که شما کار میکنین حاکم باشین. FMS اختصارش است و شکل کامل از این میشه فایل منیجمنت سیستم مدیریت فایل ها. خب ما بخیر بالا از امی کار میکنیم. این در ویندوز اولی که باید شما در کامپیوترتان یک سیستم عامل داشته باشین، فرق نمیکنه 7 است 8 است 10 است. مقصد یک سیستم عامل ویندوز در کامپیوترتان نصب باشه و بدون شک که شما نصب میکنید. بعد از این میتونید کارهای بعدی را انجام بدید. حالا این کار ما چرا انجام میدیم؟ ما میخوایم که فایل ها را خوب طبقه بندی کنیم در کامپیوتر خود. هر فایل فولدری را که ما میخوایم پیدا کنیم به زودترین فرصت به او دسترسی پیدا کنیم و از طرف دیگر بعض مثلا محرمیت اسنادها و فایل ها وجود داره که شما نمیخواین هر کس به او دسترسی داشته باشه. باز در اون صورت شما باید فایل منیجمنت سیستم انجام بدید. یا مثلا شما در خانه تان یک الماری برای ظرف دارین، یک الماری برای لباس دارین، امیت به هر بخش شما یک پوشه یا قفسچه علایده برش دارین، برای کتاب علایده دارین. نمیشه همه چیز گرد بر شما در یک الماری بگذارین. به این شکل داخل کامپیوتر خب از این تکنولوژی است، باید همه چیز درست منظم باشه و زودترین فرصت پیدا شود. باز اول از همه شما باید در اینجا یاد بگیرین که چطور یک فولدر ایجاد میکنین. شما این روی دسکتاپ کامپیوترتان است. اینجا ما راست کلیک میکنیم، این از قسمت نیو ما یک فولدر ایجاد میکنیم. شما در یک جایی که کار میگیرین در یک اداره اول براتان باید یک فولدر ایجاد کنیم. این فولدر مثلا نامش هم میگذارین. اسم شما چی است؟ مثلا نامش هم میگذارین نازنین، درست؟ یا مثلا تخلص داشته نازنین احمدی فرزند. باز شما هر آن کاری را که میکنین کوشش کنین در داخل فولدر خودتان فایلتان جابجا کنین. مثلا شما یک فولدر می داشته باشین که در داخل از این پلان های کاری تان می باشه. پلان های کاری از اینجا ما میتونیم فولدر را ایجاد کنیم و یک فولدر دیگه ما به نام مثلا گزارش ها می داشته باشیم. یک فولدر دیگه مثلا میتونیم به نام تصاویر داشته باشیم. یک فولدر دیگه میتونیم به نام مثلا ویدیوها داشته باشیم و یک فولدر دیگه هم میتونیم متفرقه. درست است؟ خب ببینین فولدرها را ایجاد کردیم. یک فولدر اضافی را بالاش راست کلیک میکنیم، از طریق دیلیت حذفش میکنیم. ما فولدر گزارش ها داریم، ویدیوها داریم، تصاویر داریم، پلان های کاری داریم، متفرقه داریم. اگر شما میخواستین نام بعض فولدر را تغییر بدین، مثلا این فولدر است، بالای شما راست کلیک هم کنین میتونین در قسمت رینیم میایین، نامش هم میگذاریم فقط پلان ها. به این شکل خب این فولدرها ایجاد شد. پس در اینجا ما یک فولدر اصلی داریم، یک فولدر فرعی. اینی فولدر اصلی ماست و وقتی که فولدر را باز میکنیم فولدرهای دیگر از سب فولدر یا فولدرهای فرعی یا پوشه های فرعی میکنیم. شما در داخل فولدر مثلا به نام گزارش ها شما میتونید که در اینجا گزارش های کاری تان جابجا کنید. مثلا راست کلیک میکنیم، در قسمت نیو میاییم. فرض کنید شما از طریق برنامه وورد گزارشتان جور کرده. گزارش ماه مثلا این ماه اقرب است، نه؟ اقرب 1399. باز شما در داخل از این گزارشاتی که داشتین جابجا میکنین. بعد از او اینجا ذخیره شد. پس ما یک گزارش در اینجا ذخیره کردیم به نام چی؟ گزارش ماه اقرب. همین رقم گزارشات ماهای قبلی تان هم کلش در اینجا جابجا میشه.
ببینین پس گزارش ها باید اینجا باشه. شما مثلا تصاویر می داشته باشین، از فعالیت هایتان عکس گیری کرده میتونین تصاویر اینجا بگذارین. اما از اینکه تصاویر از ماهای مختلف باشه، شما میتونین ماها را به یک فولدر برش بگذارین، مثلا عقرب، قوس. به این شکل باید نامگذاری شود که باز هر تصویری را از هر ماهی گرفته بودیم در فولدر مربوطه جابجا کنیم. خب من مثلا میزان همراه اقرب تایپ میکنم در اینجا. شما میتونین ماهای سال برسانین. با شما میشه تصاویری را که در ماه اقرب گرفتین از فعالیت هایتان را تمامش را میشه جابجا کنین. فرض کنین من برنامه پنت باز میکنم، درم تایپ میکنم ms پنت. خب ما مثلا تصویر داریم که در اوج جابجا میکنیم به شکل جی پی جی است. پس ما فولدر نازنین باز میکنیم. در کدام فولدر ذخیره شود؟ تصاویر. در کدام ماه اقرب. مثلا اینجا باید بگوین که تصویر از چه جریان از یک تایتل باید داشته باشه. اگر نداشتم یک دوسه بود در چی بود هم فرق نمیکنه، چون یک ساعت در آینده ممکن است ضرورتتان شود که شما در داخل همو فایل گزارشتان که گزارش ما اقرب است را ضمیمه میکنین. بازی گزارش تو نوشته میشه در ورد یک درس بعدی است که بخیر میخوانیم. خب به هر حال ما کار ما بالای از است که فایل منیجمنت سیستم مدیریت فایل ها یعنی چی؟ یعنی که شما درست طبقه بندی کنید. فولدر نازنین است، مثلا فایل های ما تصاویر در بین از این جابجا میکنیم، پلان های کاری در بین جابجا میکنیم، چی اکسل باشه چی ورد باشه. خب مقصد طبقهش مشخص باشه که ما این بیشتر ضرورت می داشته باشیم روزانه باز بسته میکنیم. به این خاطر به یک فولدر فرعی جداگانه ایجاد متفرقه بعضی چیزهایی است که در یکی از این کاتگوری ها برابر نمیشه. شما او را میتونید در فولدر متفرقه جابجا کنید به این شکل ویدیوها را اینجا. خب حالا ما چی کار میکنیم؟ ما میخواییم که اینمی فولدر که تصاویر است، امی فولدر ما باید مخفی شود. ما نمیخواییم که در تمی فولدری که از مربوط ما میشه در تمام فایل های ما همگی دسترسی داشته باشه. یک حدود مشخص میکنیم. باز در این صورت چرا که ما یک فولدر هم میتونیم پنهان کنیم. طریقه است که شما اون فولدری که میخواین پنهان کنیم بالا از شما راست کلیک میکنین، راست کلیک و میایین در قسمت چی؟ پروپرتیز مشخصات هم میگن. او کسایی که دورشش تا اونا میبینن. خب پیش بشینین دیگه، اونجا بشینین که درست ببینین. اونجا بشینین در اون چوکی ها، یا چوکی را بگیرین پیش بگذارین. وقت پرکتس باش چوکی ها را در پشت کامپیوتر ببرین، مشکل نیست. خب وقتی که نمیبینین دیگه صدایتان را بکشین خودتان. بیاین چوکی هایتان را بگیرین، خیر پیش بشینین، بعدا باز در وقت پرکتس ببرین. پس چوکی هایتان را در پشت میزایتان بگذارین. اگر از این طرف روشنی کلیکین میاد، کسی از این طرف نمیبینه، میتونه چوکی های خود ایستبانن ببینن. مقصد باید درست واضح ببینین. خب برای پنهان کردن فولدر ما بالای فولدر مربوطه راست کلیک میکنیم، بعدا بالای کمند پروپرتیز کلیک میکنیم و از اینجا ببینین ما هیدن داریم. یک آپشن است به نام چی است؟ هیدن، یعنی پنهان. بالای هیدن ما تک مارک میکنیم و اوکی میکنیم و بعدا اوکی میکنیم. این دیالوگ باکس که بسته شد ببینیم فولدر تصاویر چی شد؟ پنهان شد. و همین رقم اگر فولدر دیگه باشه که شما گزارشاتتان هم میخواین هر کس ببینه به این شکلی پنهان میشه و کار میکنم بالا از او هم. پس ما میخوایم که پس هم فولدری که پنهان شده او را پس برگردونیم. باز در اون صورت شما مثلا فولدر نازنین است را باز میکنین، میایین در قسمت فایل، در مینوی فایل که کلیک کردین ما در اینجا چی میکنیم؟ میخوایم میره پس بیاریم change folder and search option. بالا از این کلیک میکنیم. شما یک چوکی را طرفوانی درست ببینین، میبینین؟ خوب است. مقصد جای است، انتخاب به دست خودتان است. بالا از این کلیک میکنیم ببینین در این قسمت
ویو داریم. این یک دیالوگ باکس است ها، این دیالوگ باکس میگن. ما در تپ جنرال هستیم، در تپ ویو میریم. بالای تپ ویو که کلیک کردیم اینجا ببینین hidden files and folders. اینجا آپشن show hidden files folders and drives ایره تک مارک میکنیم و اوکی میکنیم. پس میبینیم که اما بسیار ضعیف است، رنگ ضعیف است، به این معنا که یک فولدر پنهان شده است. اگر ما قرار باشه که این دیگه پنهان نشه، باز بالای از این فولدر ضعیف شده راست کلیک میکنیم، در قسمت پروپرتیز میریم و پس اولی را انتخاب باید کنیم، بعدم راست کلیک پروپرتیز و تک مارک از این را پس دور میسازیم، اوکی میکنیم، بعدم اوکی میکنیم. این فولدر دوباره آشکار شد. اگر ما او آپشن پس غیر فعال هم کنیم، این فولدر دوباره پنهان نمیشه. Don't show hidden files and folders. اوکی. ببینید هنوز هم فولدر در جای خود باقی است. اگر جبرانش از پنهان کردگی بکشیم ببینیمش، بدون کشیدن از پنهان شدن ببینیم. خب روش‌های پیشرفته وجود داره. خب حالا شما مثلا مضمون کامپیوتر را به عنوان یک مضمون پانتون شغل میخوانید، چون رشته تان فقه قانون است. باز کسایی کامپیوتر ساینس میخوانه، باز بر از او پد کردن دیگه پا بسیار یک چیز معمول است. پد هم کنی فایدهش میکنه، نکنی هم کسی که بخواه فایده. شما رمز را که میتید در کامپیوترتان رمزتان نموس میکنه. خب باز شما در اداره‌ای که کار میکنین، وقتی که کمک تکنیکی نیاز میشه براتان، یعنی پیچیده‌تر پیشرفته‌تر، باز شما از آیتی کمک میگیرید. اما این چیزها را باید یک مامور یا کارمند، مدیر سامر از دیگه بخش غیر از آیتی که از این چیزها را باید بفهمه خودش، در این بخشا نباید از متخصص کمک بخواد. به او اساس او میشه خب چیزایی که پد میشه او را آدمایی که تکنیکی خوانده پس میکشیش. خب و کسایی که آتیش نمیتونه بکشن معمولا. پس میاییم به کار بعدی. خب ما یاد گرفتیم چطور یک فولدر را پنهان کنیم یا فایل در داخل فولدر اگر فایل ها هم بود پنهان میشه. خب فولدر فرقش از فایل است که فولدر یک پوشه است. صحیح. فایل باز یک خروجی از پروگرام های کاربردی است که در داخل از او معلومات ثبت میشه. توجه شدین؟ او اکستنشن پسوند داره معمولا. پسوند دارم بالای سرچ که کار کردیم باز رویش پس میکنیم. حالا میایم سر پس از این که ما فولدر باشه، اما این فولدر را کسی که باز میکنه باید فایلش باز کردن نتانه. اگر فایل باز میکنه باید یک رمز بخواد ازش. صحیح؟ یعنی میخوایم قفل کردن فایل ها را بالاش کار کنیم. باز در اون صورت شما چی میکنین؟ اول از همه باید برنامه وندرر در کامپیوترتان نصب باشه. کدام برنامه؟ برنامه WinRAR. صحیح. این یک پروگرام معمول است. این فقط 3 MB 4 MB. صحیح. در گوگل که تایپ کنه WinRAR فری دانلود میاد، تستی کلیک کنه اینستال میشه. درست است؟ این قدر سنگین نیست. این WinRAR هم کار رمزگذاری را هم فشرده سازی را انجام میده. شما درسای ایمیل و خیر میخوانی، بعدا اونجا فایل های حجم که دارین یعنی سایزش کلان است، باید شما اون فایل ها را داخل WinRAR جابجا کنین، بعد از او ایمیل کنین. توجه شدین؟ خب به هر حال WinRAR باید در کامپیوترتان اینستال باشه. WinRAR که اینستال بود، مثلا شما میخواین که هر قدر فولدرهایی که در داخل فولدر نازنین است، هر قدر فایل هایی که در داخلی موجود است، باید تمام از این رمزنگاری شود. بدون رمز کسی را باز کردن نتانه. باز در اون صورت شما بالا از این فولدر راست کلیک میکنیم، میایین در قسمت چی؟ add to archive. بالا از این شما کلیک میکنین. کلیک کردین ببینین در این قسمت ما چی داریم؟ set password داریم. پسورد رمز هم میگن. بالا از این ما کلیک میکنیم، اینجا یک رمز برش تعیین میکنیم. مثلا رمزش هم میگذارم 1 2 3. امی رمز باید اینجا دوباره تکرار کنم. 1 2 3 4. خب 3 بود، هم 3 باشه. درست است؟ و این را ما اوکی میکنیم. اوکی میکنیم. ببینین اینجا چی شد؟ این وندرر شد دیگه. اینی فولدر شما حاله شفت دیلیت بزنین، انتر بزنین، کاملا این را چی میکنن؟ حذفش میکنن از کامپیوتر، پاک میشه. حالا اگر شما در این فولدر نازنین وارد شوید، در قسمت اینجا گزارش، درست است؟ یا ما گزارش داشتیم. ببینید این فایل اگه باز میکنم رمز میخواد. بدون رمز شما داخل این فایل شده؟ نه.
یک کارمند اداری باید ایره بفهمه که چطور فایل های مهم خود رمزنگاری کنه که هر کس وارد از اون نشه. سیست؟ پس من ایره اوکی میکنم و اگر بخوایم ایره باز کنم باید 1 2 3 را وارد کنم که این رمزش هست، اوکی کنم باز میشه. میبینید باز شد. خب این کار رو فهمیدیم. حالا ما تصمیم ما ایسته که میخوایم نه امی فولدر کاملا از حالت رمزدار خارج شود. باز در اون صورت شما چه رقمی کار انجام میده؟ بالا از این راست کلیک میکنیم. اینجا چی داریم؟ اکسترکت هیر. بالا اکسترکت هیر کلیک میکنین. اینجا رمز میخواد شما. اگر رمزش نفهمید نمیتونید اکسترکت کنید. خب 1 2 3 را وارد میکنیم انتر. این دیجا اکسترکت برآمد. ما مثلا هیچ رمزدار ضرورت نداریم، تصمیم ما تغییر کرد. قبلی را پس شفت دیلیت انتر پاک میکنیم. این بدون رمزش در اختیار. و این رقمی هم بازی معنا نداره که همون فولدر بانی همی رمز داره. او از این طریق داخل میشه. صحیح؟ یعنی باید شما تصمیمتان نهایی کنید. باز اگر بله هدفتان نیست که نه کلگیش خلف نشه، فقط گزارش شه و یا این تصاویر، فقط تصاویر شما راست کلیک کنین اکت و آرکایو کنین. درست است؟ میشه. خب اینجا کدام سوال دارین شما؟ خب حالا ما یاد گرفتیم که چطور یک فولدر هم رمزنگاری کنیم. حالا بحث بعدی ما چیست؟ بحث بعدی ما بالای درایو هاست. شما مای کامپیوتر که باز میکنید ما درایو داریم. ببینید ما در اینجا یک درایو ما را قفل کردیم. چون تیپ کامپیوتر شخصی ما در داخل ازی مواد شخصی ما نمیخوایم به او هر کس دسترسی داشته باشه. باز در اون صورت ما این درایو کاملا قفل کردیم. این بتلاکر معمولا در ویندوز 7 8 10 یعنی از ویندوز 7 شروع به بالا می باشه. صحیح؟ و معمولا شما هم از ویندوز 7 8 یا 10 استفاده میکنید. و این بتلاکر امکاناتش است که درایو ها را قفل میکنه. در داخل درایو شما زیاد فولدرها می داشته باشین. ببینید من این درایو باز میکنم، میبینید چقدر فولدر است. به این شکل شما در درایویتان چون ظرفیت های بالا داره و داخل امکاناتی خود زیاد است، دیسکوتا و سیکیوریتی دیگه بسیار گپای دیگه هم داره و بحثاش بسیار گسترده میشه. حالا هدف ما ایسته که ما چطور درایو قفل کنیم که تمام فولدرهایی که در داخل درایو هست تمامش محفوظ کنه. بازاگری که ما بالا یک درایو 100 جی بی درایو است، بالا از اون کار کنم بسیار وقت هم میگیره. امیر بالا یک یو اس بی فلش کار میکنم. صحیح؟ که هم شما رمزنگاری را یاد میگیری، هم میره بعد اطمینان حاصل کنید فلش ها هم شما میتونه رمز بدین. در داخلش فایلایتان میباشه، یک جای فلشتان گم میشه کسی نتونه به فایلایتان دسترسی داشته باشه. خب این فلش من نصب میکنه. ببینید من کامپیوتر اگه باز کردم در اینجا ببینید فلش ظاهر میشه. فلش را نصب کردم. ببینید فلش اینجا چی شد؟ ظاهر شد به نام USB درایو I. خب در داخل از یک فایل هم هست. هر قدر فایل هایی که جای میشه در این فلش میتونید شما در داخلی جابجا کنید. و ما میخوایم که این فلش چی درایو باشه طریقه رمز دادنش یکی است. خب فقط فلش تفاوتش است که شما این آفیسه ای است که میکشین قابل انتقال از پورتیبل است. خب ما امیر رمز میتونیم چون یک جی بی زود رمز میگیره که شما فورا عملا ببینیم که چگونه این کار صورت میگیره. بالا از این یو اس بی فلش درایوش راست کلیک میکنم و در این قسمت ما چی داریم؟ تورنان بتلاکر داریم. میبینیم تورنان بتلاکر معلوم شد دستورش براتون. بالا از این ما کلیک میکنیم و وقتی که کار کردیم صبر میکنیم که یک بررسی های اولیه خود بالای درایو انجام بده. در جریانی که شما رمز میگذارین بالای درایو یا پروسه رمزنگاری شروع میشه، شما توجه داشته باشین و یو اس بی فلش از کامپیوتر خارج نکنین. اگر خارج کردین گاهی یو اس بی تان کاملا خراب میشه، نه قفل میگیره نه باز میشه. اگر شما برم میزنین فارمت دیسک تایپ میشه. خب به او اساس شما در جریانی که رمز نگاری جریان داشته باشه بالای یو اس بی یا مو درایو کامپیوتر خاموش نکنین. این کار انجام ندین. صحیح؟ پس ما میخوایم که رمز بدیم. اینجا use a password to unlock drive تک مارک میکنم. خب در اینجا یک رمزش شما باید وارد کنید که حداقل 8 کاراکتر باشه. کاراکتر یعنی حروف، اعداد، علائم تمام از این به نام کاراکتر یاد میکنن. در فولدر خود شما 3 کاراکتر 2 کاراکتر هم میتونید، اما در درایو از 8 کاراکتر کم نمیتونید. درست است؟
من مثلا رمزی را میگذارم 1 2 3 4 5 6 7 8 و همین رمز اینجا تکرار میکنم 1 2 3 4 5 6 7 8 و بعدا نکس میکنم و در اینجا ببینین این بسیار مهم است براتان. شما میگه یک ریکاوری کی ذخیره کنید. ریکاوری کی خوبیش این است که ممکن است رمز فراموشتان شود. شما باید یک ریکاوری کی داشته باشین، یک کد کلیدی است که توسط از اون میتونید بدون رمز پس امو درایو باز کنید. باز در این صورت ایره میتونین اگر اکاونت فال دارین در اوتلوک سیس میتونین در او ذخیره کنین یا در مایکروسافت اکاونت. شما میتونین بگه پرینتر دارین در او چاپش کنین ورقش رو در جیبتان یا در یک بکس نگهداری کنین سیس. و او دو امکانات فعلا در اختیار ما نیست. من میگم سیف تو فایل، در یک فایل ما ذخیرهش میکنم. اما این فایل باید دسترس دیگران نباشه. خب این باید در یک جای شما را ذخیره کنین که در اختیار خودتان. خب من در روی دسکتاپ ذخیره میکنم اما روی دسکتاپ یک جای خوب برای این تو کار نیست. خب این را من سیف میکنم در روی دسکتاپ. خب نکس میکنم و نکس میکنم و بازم نکس میکنم و استارت انکریپتینگ. میبینین در اینجا پروسه رمزنگاری به اساس فیصدی که میبینین جریان داره تا این تکمیل میشه. شما عکس العمل نشان ندید و فلش هم باید از کامپیوتر نکشین. یو اس بی تان رمز گرفت و او ریکاوری کی در روی دسکتاپ ذخیرهش کردم به نام بتلاکر ریکاوری کی. اینی ریکاوری کی است. میبینین شما با این کدام وقتی که رمز فراموشتان شد میتونید پس باز کنید درایو و این که چطور این من کار میکنم. خب به هر حال من حالا با وارد یو اس بی فلش شدم میتونم. چرا؟ به خاطر که یو اس بی فلش هنوز باز است و فایلش هم موجود است. من یو اس بی فلش یک دفعه از کامپیوتر خود خارج میکنم. بفرمایید میبینیم دوباره یو اس بی فلش به پورت وصل میکنم. حالا اینجا ببینید قفل است. متوجه شدیم؟ ما وارد از یو اس بی فلش شدن نمیتونیم. ببینید داخل شدن نمیتونیم تا که رمز درست ما وارد نکنیم. کسی که رمزش بفهمه میتونه وارد شود. همینطور اگر رو درایو های خود کامپیوترتان هم باشه او هم همینطور قفل میشه. خب مقصد فرقش قدر است که باز یک دفعه قفل باز کردین کامپیوتر که خاموش شد ریستارت کردین بعد از اون پس قفل میشه. خب در اون جریان همونطور باز میشه. همینطور یو اس بی فلش تان هم وقتی که پس کشیدین دوباره وصلش کردین باز او قفل میمونه. خب حالا من رمز دقیق وارد میکنم. میرم میخوایم باز کنم 1 2 3 4 5 6 7 8 این رمز دقیق بود و انلاک کلیک میکنیم. ببینین درایو پاس شد باز شد. حالا ما میتونیم به تمام اطلاعات خود دسترسی داشته باشیم. خب حالا کار بعدی ما چی است؟ کار بعدی ما است که ما تصمیم داریم که اینمی یو اس بی فلش رمزش که ما داده بودیم فراموش ما شده. ما نمیفهمیم که به این چی رمز دادیم فراموش ما شده. باز در اون صورت باید اینمی ریکاوری کی اینمی قسمتش یا در حافظه تان یا در یک فایل چاپ شده در یک ورق چاپ شده صحیح این باید موجود باشه. اگه این موجود نباشه شما نمیتونین که او را به دست بیارین. صحیح. خب او کارم میکنیم که چطور پس رمزش اوسه کنیم. خب اول من این کار بکنم صحیح که بحث به ترتیب پیش میبریم. خب اینی کد ریکاوری کی باید موجود باشه. فلش هست ما این رمز دادیم اما رمزش بعد از چند ماه یا چند روز فراموش کردیم و پیش نیاز از این است که شما باید ریکاوری کی را داشته باشید. خب ما رمزش فراموش کردیم نمیتونم میره باز کنم. پس در این صورت من میرم ریکاوری کی را کاپی میگیرم از اینجا. اینی ریکاوری کی است. این را انتخاب میکنیم کنترل سی کاپی و میاییم در قسمت درایو فلش بالا از این دبل کلیک میکنیم. اینجا ببینید ما چی داریم مور آپشنز. بالای مور آپشن شما کلیک میکنین اینجا یک گزینه دیگه است به نام چی انتر ریکاوری کی. شما ریکاوری کی را بالایش کلیک میکنین به دلیل از اینکه رمز فراموش کردین و در این میشه او ریکاوری کی را چی میکنین پیست میکنین. من این از نوتپد اونجا کاپی گرفتیم و اینجا پیستش میکنم و بعدا انلاک کلیک میکنین. ببینین
و درایو بدونی که رمز وارد کنیم باز میشه. این حالی که باز شد چون رمز فراموش کرده، آل قفل از زیر شما آف کنیم. صحیح است؟ حال گپ سر عزیز که چطور ما رمز آف کنیم. فعلا رمز آن است یعنی روشن است، همیشه یو اس بی را که وصل کنیم از ما رمز میخواهد. بله این دیگه یک دفعه شما استفاده میکنین که نمیفهمین، دفعات بعد هم میتونین استفاده کنین، اما یک دفعه که استفاده کنید تغییر بده دیگه، چون رمز فراموش شده منطق قوی باز نداره. صحیح است؟ پس این ما این رو باز کردیم، وقتی که درایو قفل شده باز شد، ما رمزش هم میتونیم آف کنیم که دیگه از ما رمز نخواهد. صحیح است؟ و در این صورت باز ما بالای جواب این سوال شما هم میشه، خب شما متوجه باشین. باز بالای از این درایو ما راست کلیک میکنیم، همین درایوی که باز شده، اینجا ما چی داریم؟ منیج بتلاکر. بالای دستور منیج بتلاکر کلیک میکنیم و از اینجا ما داریم هر درایوی را که لاک کردیم لیستش هست، اینجا درایو های مختلف هست. خب ما اینی درایوی را که یو اس بی به تعمیر آف میکنیم، ببینیم در اینجا ما چی داریم؟ turn off بتلاکر. بالای turn off بتلاکر کلیک میکنیم، میگیم turn off بتلاکر. در این صورت باز این درایو از قفل خارج میشه و ما میتونیم که دیگه بدونی که از ما رمز بخواهد در هر پی سی یعنی کامپیوتر میتونیم ازش استفاده کنیم. ببینین این ما دوباره وارد میکنم اما از ما رمز نمیخواهد. میبینین بدون رمز است، حتی قفل نداره. اما این ریکاوری کی دیگه به درد نمیخوره، خلاص شد کار است. یعنی ای که دوباره شما او را قفل کنید دیگه ریکاوری کی میده، سیستم اتومات ریدیوس میکنه خب و او را شما باید ذخیره کنید. حالا میایم سر از این مسئله که ما اینمی درایو ما را یو اس بی را در کامپیوتر ما میگیریم رمز میدیم، درست است؟ و پلان ما است که اینمی یو اس بی درایو چون پورتیبل است نه قابل انتقال است، در هر کامپیوتر دیگه کسی که را وصل میکنه باید بدون رمزی باز نشود. مثلا رمزش 1 2 3 4 5 6 7 8 و 1 2 3 4 5 6 7 8 و این را نکس میکنیم. میره ما رمز میخوایم که در این کامپیوتر ای باز شوه همیشه بدون رمز، اما در دیگه کامپیوترها ای بدون رمز باز نشوه. کامپیوترهای شما روشن است؟ یکتان روشن کنیم زود که باز عملا آزمایش کنیم. او آمد روشن کرده یوزرهایی که اکاونتش رمز داره او را وارد نشوین، یوزرهایی که به استودنت هست او وارد. خب ببینید یک دفعه متوجه باشین کلتان مصروف نشه، اونو یک کامپیوتر یعنی کامپیوتر روشن است همین کفایت میکنه خب و چشم همگیتان دیده میشه. ببینید ما یو اس بی را دوباره وصل میکنم، از ما چی میخواد؟ رمز میخواد. من میخوایم در کامپیوتر خودم این یو اس بی دیگه بدون رمز باشه چون از خودم است، پس مربوط خودم است، این اهمیت داره در اینجا. اما در دیگه کامپیوترها رمز بخواد. باز در اون صورت اولی را باید یک دفعه باز کنم که سیستم مطمئن شود که کامپیوتر خودم است. صحیح دیگه پیش از اینکه را باز کنم اتوماتیکلی انلاک آن دیس پی سی را تک مارک میکنم، یعنی پی سی پرسونال کامپیوتر شخصی را میگه. هر وقت من در کامپیوتر خودی فلش نصب کردم دیگه از من رمز نخواهد. خب در اینجا دفعه اول باید رمزش وارد کنم و انتر میکنم. ببینید این باز شد. حالا اگر من یو اس بی فلش خارج کنم از کامپیوترم دوباره وصل کنم از من رمز نمیخواد. میبینید حالا می کارم میایم در یکی از کامپیوترهای اوجا انجام میدیم. از شما روشن است؟ شما این در این پورت وصل کنید. شما ببینید در این اسکرین همگیتان میتونید توجه داشته نصب کردید. خب این کلید را میزنیم که این در کار پیش برد. شما ببینید در این قسمت کسایی که میبینند درست وصل نکردید یک اپلیکیشن نیست در خانه دیگهش وصل کنید. صحیح شد. ببینید اینجا رمز میخواد. ببینید در این کامپیوتر باز نمیشه. تشکر. پس این در صورت شما انجام میدین که پورتیبل استوریج باشه. صحیح است؟ یک حافظه قابل انتقال باشه. در این شما این کار میکنین که در دیگه کامپیوترها بدون خواستن رمز باز هم سعی کنین در اینجا دیگه از ما رمز
نمیخواد. تا به اینجا کدام مشکل است؟ نیست مشکل. حالا میایم در کار بعدی. کار بعدی ما چیست؟ سرچ است. همین سرچ هم میگم خلاص، سرچ کم وقت میگیره، زیاد نمیگیره. خب صحیح کار میکنین. این فقط مانده، این فقط 3 دقیقه کار است. ببینید ما میخوایم فایل های خود را جستجو کنیم در کامپیوتر. فایل ها را شما به اساس یک حرف نام، به اساس نام کامل، به اساس پسوند، به اساس تاریخ، به اساس اندازه میخواین سرچ کنید. خب معمولش نام است و پسوند است که به زودترین فرصت پیدا میشه. مثلا این کار ما چرا انجام میدیم؟ خوب متوجه باشید. ببینید ما یک فایل داریم از برنامه مثلا ورد به نام 111. صحیح؟ یک فایل دیگه داریم مثلا از برنامه اکسل. خوب است، این هم 111. یک فایل دیگه هم من ایجاد میکنم که یک بیت مپ مثلا ایمیج باشه. صحیح؟ خب ما چیزی را میخوایم ایجاد کنم که پسوندهایش شما بفهمید. صحیح؟ خب پن تا باز میکنم، از پن کمک میگیریم که شما پسوند متوجه باشین. خب این را ببینید در فایل میایم، میره به پسوند چی؟ JPEG ذخیره میکنیم. این هم 111 نامش رو میگذارم. این را به خاطر شما باید بفهمین که شما وقت در یک کامپیوتر کار میکنید فایل هایتان خیلی زیاد میشه. شما یک فایل از یک پروگرام معمولا به یک نام نمیتونید ذخیره کنید. باید هر فایل از یک پروگرام نامهای مختلف داشته باشه. مثلا واضح مثالش رو بگیم، 111 را کاپی میگیرم، کنترل وی پیست میکنم. ببینید بالا هستی ایرم 111 نامش هم میمانم، انتر قبول نمیکنم، میگه این یک فایل موجود است. چرا؟ از یک برنامه 2 فایل به یک نام قبول نمیکنن. معمولا اون کار تکنیکی زبان علایده است. نفره آیتی تخصص که داره وا میکنن و بسیار کارا را میکنن. درست است؟ این حال ببینید اینجا سرچ داریم. ما در سرچ من تایپ میکنم 1 2 3. خب 111 این فایل برای ما پیدا میشه. چند تا فایل آمد؟ 3 تا. هم ایمیج آمد، هم ورد آمد، هم اکسل آمد. حالا پلان ما ایسته که ما فقط میخوایم فایل ورد پیدا. باز در این صورت شما باید پسوندهای فایل ها را بلد شوید. صحیح؟ شما مثلا فایل ورد پسوندش چیز .ocx است. صحیح؟ از اکسل چیز .xlsx. صحیح؟ از او ایمیجی که ذخیره کردیم چی بود؟ jpeg بود. صحیح؟ خب این حال اگر ما میخواییم که از فایل های 111 فقط ما چی را پیدا کنیم؟ .docx را پیدا کنیم. باز در اون صورت در سرچ ما میایم تایپ میکنیم 111 .docx که دیگه 111 آمد؟ نه، از اکسل نامد. اگر ما در آخر از این تایپ کنم مثلا xlsx سعی کنید از اکسل در اول جا برای ما میکشه. به این اساس شما اگر میخوای به زودترین فرصت همون فایل مورد نظرتان پیدا کنید، نام و اکستنشنش را تایپ کنید. شما باز هر قدر برنامه های مختلف کاربردی را بخوانید، اما قدر شما اکستنشن های مختلف همراهش آشنایی پیدا میکنید. مثلا چه رقم مثلا برنامه ورد است، شما اینجا یک چیزی را تایپ میکنیم، درست است، این را ذخیره میکنیم به فرمت های مختلف شما میتونید این را ذخیره کنید. صحیح؟ مثلا کنترل اس هم میزنم، این را سیو میکنم، به فرمت های مختلفی سیف میشه. خب یک کم بندش داره چون جریان ضبط است. و باز در قسمت سیو شما میبینید اینجا بیایید در سیو ببینید در براوز و در این قسمت ببینید سیو از تایپ. متوجه شدید؟ در اینجا سعی کنید چقدر فرمت هست. پی دی اف هم است. پی دی اف هم یک فرمت مشهور است، اگه من مطمئن هستم هم اگه تا نامش شنیده. صحیح؟ اینمی پی دی اف هم یک فرمت است. ببینید به این شکلی باز میشه. باز پسوند فایل های پی دی اف چی است؟ پی دی اف. خواهی سرچ بود. تا به اینجا کدام سوال داریم شما؟ نداریم؟ پس ما در اف ام اس یاد گرفتیم که فایل ها را چطور طبقه بندی کنیم، فولدرها اصلی، فولدرهای فرعی را چطور ایجاد کنیم، چه قسم فایل ها را ما پنهان کنیم، پس چه رقم آشکارش کنیم.
ما فولدرها را چه رقم نامگذاری کنیم، از بلندر استفاده کنیم، رمزش چطور پس دور بسازیم، این رقم درایور، فلش، یعنی حافظه های قابل انتقال، چه رقم رمزنگاری، رمزش پس دور بسازیم، چه رقم فایل ها را با نام و اکستنشن جستجو کنیم. تا این قسمت سوال ندارین؟ پس تشکر، کار کنیم.